کنفرانس بین المللی در بروکسل. تروریسم رژیم ایران، تهدید آن برای اروپا و سیاست درست در برابر تروریسم آخوندها. 4 فوریه 2019، 15 بهمن 97. دکتر ویدال کوادراس: سران رژیم ایران سیاست مماشات اتحادیه اروپا را چراغ سبزی برای ادامه سرکوب و تروریسم تلقی می کنند. تأکید بر لیست‌گذاری تروریستی تمامیت وزارت اطلاعات و ولی فقیه و رئیس جمهور رژیم آخوندی. در کنفرانس بین‌المللی در بروکسل که به منظور بررسی تهدیدات روزافزون تروریسم دولتی رژیم آخوندی تشکیل شده بود، مقامات پیشین و کارشناسان و متخصصان بین‌المللی مبارزه با تروریسم در سالن رزیدانس پلاس سخنرانی کردند و طی آن اطلاعات جدیدی در مورد فعالیت‌های تروریستی رژیم ارائه شد و همچنین راه‌های مقابله با تهدید رو به افزایش تروریسم رژیم آخوندی علیه کشورهای اروپایی مورد بحث و بررسی قرار گرفت. در این کنفرانس لوئیس فری، مدیر پیشین FBI، جولیو ترتزی، وزیر خارجه پیشین ایتالیا، دکتر ویدال کوادراس، رئیس کمیته بین‌المللی در جستجوی عدالت، ایو بونه، مدیر پیشین اطلاعات فرانسه، کلود مونیکه، متخصص امور تروریسم از مرکز امنیت و استراتژیک اروپایی و فرزین هاشمی از کمیسیون خارجه شورای ملی مقاومت ایران شرکت و سخنرانی کردند. سخنرانان در کنفرانس بین‌المللی بروکسل به تشریح تروریسم رژیم به ویژه در کشورهای اروپایی و سوء استفاده رژیم از سفارتخانه‌هایش برای پشتیبانی از طرح‌های تروریستی رژیم پرداختند و خواستار تعطیلی دفاتر و سفارت‌های رژیم و نامگذاری تروریستی سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات حکومت آخوندی شدند. Good afternoon and be all welcome to this international conference on Iranian state terrorism. دکتر ویدال کوادراس، رئیس کمیته بین‌المللی در جستجوی عدالت که مدیریت این کنفرانس را به عهده داشت، طی سخنانی گفت: در سال گذشته ما شاهد چندین توطئه تروریستی رژیم ایران در اروپا و آمریکا بودیم. تعدادی از مأمورین و دیپلمات‌های رژیم ایران دستگیر شدند و همکنون در انتظار حکم دادگاه در آمریکا و اروپا هستند. 5 دیپلمات دیگر شامل یک سفیر به خاطر دخالتشان در توطئه‌های تروریستی در خاک اروپا اخراج شدند. دکتر ویدال کوادراس با نقل بخش‌هایی از سخنرانی جواد ظریف، وزیر خارجه رژیم آخوندی در مجلس رژیم، که گفت هیچ اقدامی در ایران صورت نمی‌گیرد مگر اینکه با اجازه خامنه‌ای ولی فقیه نظام آخوندی باشد، خواستار لیست‌گذاری سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات و سران رژیم آخوندی به خاطر هدایت اقدامات تروریستی در خاک اروپا شد. دکتر ویدال کوادراس افزود: Therefore, all available data, both the remarks of Iranian officials as well as the facts on the ground, leave us with no doubt whatsoever that we are faced with the rise of Iranian state terrorism targeting Europe and America. And we must take immediate action to neutralize these attacks to protect our citizens and our countries. Despite the reluctance of the High Representative for Common Foreign and Security Policy and her team, the situation got so bad that the European Union last month unanimously decided to impose sanctions on Iran and include the direction of internal security at Iran's intelligence ministry in the European Union list of terrorist organizations. At the same time, the assets of some of its officials in Europe have been frozen. But the question is, why only a branch of the intelligence ministry and not the whole intelligence ministry has been added to the terrorist list?
Why doesn't the European Union blacklist the Islamic Revolutionary Guards that is already blacklisted by the United States and is responsible for conducting so many terror plots on foreign soil? And why not sanction Iran's supreme leader and Iran's president, who are the key decision makers and directly responsible for many of these plots? And if the European Union is now very rightly concerned of Iranian terror on its soil, why does it persist in the trade and business as usual with the regime and even introduce a new mechanism to help companies bypass the US sanctions on Iran? We cannot have normal relations with a regime that targets civilians in Europe and in the United States. The European Union appeasement policy is perceived by the Iranian dictatorship as green light to its crimes both inside and outside Iran. This policy is absolutely counterproductive. The European Union leaders keep insisting that the nuclear deal with Iran remains a European security interest. But paradoxically, all these Iranian plots, terror plots, and bomb plots in Europe have happened between 2015 and 2018, just after the nuclear agreement was signed. Thank you, Aleo Villas-Quadras, my dear friend Aleo, the leader, really, and the person who inspires the International Committee in Search of Justice. So much impressive work in research and in advocacy of what is the reality of Iranian regime today and the need. جولیو ترتسی، وزیر خارجه پیشین ایتالیا، سخنران دیگر کنفرانس بین المللی بروکسل بود. وی در سخنان خود گفت: از زمان به قدرت رسیدن خمینی وجه ممیزه سیاست رژیم ایران عبارت بوده است از سرکوب وحشیانه و خشونت و این روند بدتر شده است. خرابکاری تهران و بی‌اعتنایی‌اش به قانون بین المللی، قطعنامه‌های سازمان ملل، حقوق بشر و حاکمیت قانون روز به روز افزایش یافته است. باید به طور خاص وقتی در بروکسل صحبت می‌کنیم یادآوری کنیم که بر طبق معاهده‌های اتحادیه اروپا تمام کشورهای عضو باید اجباراً از اصول این اتحادیه که در زیر می‌آورم در هر یک از روابطشان با کشورهای ثالث حمایت کنند. جولیو ترسی سپس با برشمردن اصول اتحادیه اروپا در مقابله با تروریسم گفت: ولی این اصول، این اجبارات تام در اغلب موارد، اگر نگویم همیشه، وقتی نوبت به رژیم ایران رسیده مورد بی‌اعتنایی قرار گرفتند. سکوت کرکننده ویژگی برجسته مسئولین سیاست خارجی و امنیت اتحادیه اروپا در بروکسل بوده است. آنها هرگز در مورد جنایات علیه بشریت که نیروهای وابسته به رژیم ایران در سوریه مرتکب می‌شوند صحبت نمی‌کنند. همچنین نقض فزاینده و گسترده حقوق بشر را که سازمان ملل گزارش کرده محکوم نمی‌کنند. به نظر نمی‌رسد که اهمیتی برای تهدیدات واقعی یا ناکام مانده رژیم ایران علیه سایر کشورهای منطقه قائل باشند. وزیر خارجه پیشین ایتالیا با یادآوری نامه‌نگاری‌های خود و شماری از نمایندگان پارلمان و شخصیت‌های سیاسی ایتالیایی به دولت این کشور در رابطه با توطئه تروریستی رژیم علیه گردهمایی ایران آزاد در پاریس، اقدامات برخی کشورهای اروپایی علیه تروریسم رژیم از جمله فرانسه، بلژیک، دانمارک و نروژ را ستود و از ممنوعیت پرواز هواپیماهای شرکت ماهان وابسته به سپاه پاسداران توسط دولت آلمان استقبال کرد. جولیو ترسی در ادامه تهدید سایبری رژیم آخوندی به ویژه برای کشورهای اروپایی را مورد بررسی قرار داد و اقدامات شرکت‌های فیسبوک و توییتر
برای مقابله با پراکندن اطلاعات دروغ و جاسوسی رژیم به ویژه علیه مجاهدین و مقاومت ایران را بررسی کرد. وی در پایان نتیجه گیری کرد. So there are a number of things, very concrete measures that the Europeans should do, member states and institutions. Member states should, first of all, enforce their legislation and their anti-terrorist provisions. Diplomats suspected of being involved in criminal plans must be immediately expelled. That has happened only in the most dramatic case with the diplomat in Vienna, but up to now there is much more to do. Expulsion and closing of embassies, of Iranian embassies, from where these directives and logistic support has originated. And this must be a strong policy to be adopted. I understand fully the difficulties. There must be much more courage among European leaders to do so, but is the safety and security of our people. And last but not least, special attention needed for counteracting the cyber threat from Iran. There are different formats and forms by which that could happen, but the specific cyber threat from Iran should be dealt with in a specific way. Thank you so much.